درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قبل از اینکه وارد مبحث اصلی امشبمون بشیم، میخواستم در مورد اتفاقهایی که در نیجر رخ داده صحبت کنم، ولی لازم دونستم که به چند مورد اشاره کنم. خیلی از دوستان سوال پرسیدن و در مورد خیلی از مطالبی که طی چند هفته گذشته در قالب توییت و استوری بیان شده سوال داشتن و بعضا هم خیلی ها متوجه موضوعات نمیشن. ببینید دوستان، من در این فضا که فعالیت میکنم حدود 3-4 ساله که به صورت جدی فعالیت میکنم، ولی از سال 2010 تقریبا کار خبرنگاری، روزنامه نگاری و به هر صورت وارد دنیای سیاست شدم. به حال شغلم هم یه جوری بودش، در منطقه زیاد به حال فعالیت میکردم و زندگی کردم. عراق، ترکیه، لبنان، ایران، عمان، امارات و اینها باعث شده که به هر صورت سیاست یک به حال عجین بشه با زندگی روزمره‌ام و بعضی مواقع ناخودآگاه به خاطر موقعیت‌های شغلیم بیشتر مطالعه کردم، بیشتر در واقعیت‌های میدانی قرار گرفتم و صحبت‌هایی که می‌کنم به خاطر اون تجربیاتی هستش که طی این 13-14 سال به دست آوردم و خیلی از موضوعاتی هم که در موردش صحبت کردیم به وقوع پیوسته. بحث این نیستش که بخوایم آینده نگری کنیم، بحث اینی که در دوره زندگی میکنیم که خیلی از مسائل عیان هست، ولی خب متاسفانه اکثریت روی سرتیتر خبرها میمونن و واقعیت‌های خبر رو نمیبینن و این باعث میشه خیلی مسائل امروز که بیان میشه عجیب باشه، ولی در آینده بسیار به واقعیت نزدیک میشه. دقیقاً قبل از اینکه اتفاقات محض همینی بیفته، دوستانی که همراه بنده هستن میدونن که در این مورد صحبت کردیم، در مورد قیمت‌های دلار، واقعیت‌هایی که در ایران و در جهان در حال رخ دادن هست صحبت میکنیم. برصد چون یک خیلی چیز ساده ای اگر واقعا برین سمتش مطالعه کنین، شواهد رو مرور کنین و اگر وقت داشته باشین و اگر بتونید واقعا فلسفه زندگیتون رو از مادیات عبور بدین و برسین به واقعیت هایی که در عصر جدید نیازمند اون هستش، میتونین راهکارهای بهتری رو برای درک بازی های سیاسی و بهبود کیفیت زندگیتون پیدا کنید. به هر صورت هر شخصی برای خودش یک فلسفه ای از زندگی داره و خوبها و بدها براش گونه‌ای تعریف شده که ممکنه با بنده و با افراد دیگه متفاوت باشه. ولی وقتی شما زیر مجموعه کسی نیستین و نیازمند کسی نیستین و برای کسی کار نمی کنید و کارتون برای برطرف کردن نیازهای مادیتون نیست، مقداری فارغ البالتر و آزادانه تر کار میکنید. من چندین سال بود اینجا بودم، خیلی از پیجام در توییتر، اینستاگرام و به حال یوتیوب بسته میشد، بلاک شد و اصلا ناراحت نمیشدم. اگرم دقت کرده باشین هیچ وقت از شما تقاضا نکردم نه منو فالو کنین، نه لایک کنین، نه پیام بزنین، چون واقعیت اینه که نیازمند فضای مجازی نیستم. یعنی من کاراکترم، شخصیتم جدا از فضای مجازیه و فضای مجازی رو به عنوان یه ابزاری میدونم که باید استفاده کنم برای بهبود کوالیتی زندگیم و به حال ساختن یک محیطی که آرامش خاطر و خیال راحتی داشته باشم. برای همین فضای مجازی جزو به حال اولویت‌های زندگی من نیست و آن چیزی رو که می‌بینم، آن چیزی رو که مطالعه می‌کنم، آن چیزی رو که تا اندازه سوادم و دانشم هستش تلاش می‌کنم برای داشتن یک محیطی که مثل خودم فکر میکنن و مثل خودم میتونن آگاهانه تر موضوعات رو موشکافی کنن ترسیم کنم براشون و تلاشم در فضای مجازی اینه. یعنی واقعا دوستانی که لطف میکنن، کامنت میذارن، لایک میکنن و ابراز محبت میکنن، در اندازه ادب و به حال شعورم پاسخگوی اونها هستم و ممنونم ازشون. و که دوستانی هم که اصلا فحاشی میکنن یا مطالب رو نگاه میکنن لایک، اصلا این قضیه باور کنید هیچ اولویتی نداره. همونطوری هم که قبلا گفتم هیچ وقت نه در ویدیوهام نه در بحثام هیچ وقت تلاش نکردم که بگم آقا فالو کنید فالو نکنید، چون داشتن فالوور یا نداشتنش برای من هیچ اهمیتی نداره.
چون در فضایی زندگی میکنیم که باید از آدم‌هایی که مخاطب زیادی دارن بترسیم، چون عصر امروز عصر یک جهالت مدرنی هستش و اگر در این جهالت مدرن شما بتونین الگوریتم ها رو پیاده کنی آدم به حال معروف میشین. مثل این میمونه که شما در یک دوره دکترا خیلی دانشجوی کمتری دارین تا یک دوره مثلا فوق دیپلم. برای همین درگیر این حواشی نیستم. این حواشی دروغینی هستش که متاسفانه زندگی بشر رو درگیر کرده. ساختن محیط مجازی، انسان‌هایی که نظر روحی روانی آدم‌های سالمی هستن وابستگی به دنیای مجازی ندارن و خوشی‌هاشون ناراحتی‌هاشون رو تلاش می‌کنن در محیطی که هستن با خودشون یا اون دوستانشون در میون بذارن و ابراز احساسات کردن در فضای مجازی بیشتر به عنوان یک مریضی از نظر من میشه ازش یاد برد. و این موضوع باعث میشه که تفکری که الان غالبه، تفکری که دنبال فالووره، دنبال این که از فضای مجازی پول در بیاره، تفکری که تن به خواسته های انواع اقسام کسایی که بهش این پول رو میدن، این فرصت رو میده، برای همین نمیشه یک بنگاه خبری، یک تحلیلگر بر صورت درست ازش نام برد. برشت اگر واقعیت رو بخواین، جمهوری اسلامی بلایی که سر من آوردش رو اگر سر هر کسی دیگه ای می آورد ممکن بود هیچ وقت در این مبارزه‌ای که به هر حال برای آگاهی ملت هست شرکت نکنه، بستن حساب بانکی، زندان، محاکمه و از این اتفاقاتی که دلیل نمیبینم مثلا بیام اینجا ببخشید ناله کنم برای شمایی که هر کدوم از شما بیشتر از من مشکل نداشتین کمتر ندارید. ولی بحث من چیز دیگه ایه. اینی که بخواهیم برای عوام مردم کار کنیم، اخباری رو صحبت کنیم، تحلیل کنیم که عوام مردم درک کنن، باید سطح کار رو بیاریم پایین. شاید بعضی از پیجای من اینستاگرام شخصی توسط ادمین اداره نمیشه و اصلا فالوور بیشتر از اون اجازه نمیدم. حالا کسی از دوستان باشن لطف کرده باشن که و بینش طرف و سطح سواد طرف تا اندازه‌ای باشه که مفاهیم رو درک کنه. ما برای شوخی و جوک گفتن در فضای مجازی نیستیم، ما برای خودنمایی در فضای مجازی نیستیم. این فرصت محدودی که مطمئن باشین محدوده، همونطوری که در ایران اینترنت فیلتر شد در سرتاسر جهان هم عملا فیلتر میشه و این فکت چکر هایی که هستن عملا دارن سانسور میکنن. در این فضای محدودی که هستیم بدونیم آشکار کنیم واقعیت های پشت پرده رو. اینی که شما بیاید در یک فضایی که کلیدش دست یک بنگاه اقتصادی هست و از شما به عنوان یک برده داره در فضای مجازی استفاده میکنه، در این پلتفرم بخوایم معروف بشیم و سلبریتی باشیم، این ته حقارته. ولی خب متاسفانه این یک واقعیت دیگه. اگر شما یک شخصیت و بنیه ذهنی و روحی قوی نداشته باشین، همرنگ جماعت میشین و این اتفاقاتی که در حال رخ دادن هست شما تأثیر میذاره و ناخودآگاه شما هم مانند خیلی از آدم‌ها تلاش میکنین همرنگ جماعت بشین. یا به جمهوری اسلامی باید فوش بدین یا جمهوری اسلامی باید دفاع کنیم. یه روز میگن واکسن بزن بریم تو صف واکسن، یه روزی بگن گوشت نخور بریم گوشت نخوریم. این یک بلای هستش که به هر حال بهش میگیم یه جهالت مدرن. متاسفانه در یک دوره‌ای هستیم که دانش مردم زیادتر شده نسبت به دوره‌های قبلی، ولی علم مردم متاسفانه نزولی شده. یعنی این نمودارش اگر ترسیم کنیم، دانش به واسطه اخبار و فضای مجازی دانش زیاد شده و این دانشی که به ما ارائه میشه میتونه حاوی اطلاعات غلط باشه و مضر باشه. دانش زمانی به علم تبدیل میشه که با تجربه و تحقیق ثابت بشه. خیلی ها میان در مورد سوال میکنن که مگه شما از پزشکا بیشتر میدونین، مگه در مورد مسائلی که پزشکی صحبت میکنین. اینها آدمهای جاهلی هستن. پزشکی که وارد دانشگاه میشه بر اساس یک چارت و یک الگوریتمی میبایست یک سری دروس رو پاس کنه و بر اساس اون نظام بندی که سازمان بهداشت جهانی گذاشته اون چارت ها رو رعایت کنه و تمام دیتیل هاش رو از سازمان بهداشت جهانی میگیره و اون اگر برسه وقتی دکترا، اگر قرار باشه دکتراش تایید بشه، یک سازمان بهداشت جهانی باید این به حال تایید کنه. و شما الان
به ندرت دکتر و پزشکای مستقلی رو میبینید که مثل قبل تحقیق کنن در مورد مثلا در مورد ویروس کرونا، بیان اینو واقعا در آزمایشگاه ها ببینن، عواملش رو شناسایی کنن و بدونن واقعیت رو بیان کنن. یعنی شما علم پزشکی رو اگر شما مثلا 20-25 سال پیش به حال بررسی کنید، می‌بینید چقدر به بشر کمک کرد، چقدر تونست از به حال تسهیل کنه دوره‌های بیماری‌ها. ولی دقیقاً الان در 2 دهه هست که علم بشر در جهت نابودی بشر به جلو حرکت میکنه و نمونه بارزش نوع تغذیه‌ای که به بشر خورانده میشه، نوع به هر صورت زندگی که برای بشر تبلیغ شده. یعنی شما حساب کنید دهه 30 و 40 سیگار تبلیغ میشد، بعد نوشابه و کوکاکولا ترویج میشد، بعد یواش یواش انواع اقسام مواد مخدر، تا رسیدیم امروز که یک غذای ارگانیک در سرتاسر جهان روی سوپرمارکت های زنجیره‌ای پیدا نمیشه. یعنی عملا وقتی نگاه میکنیم ببینیم این الگوریتم ها زندگی بشر رو دارن نابود میکنن و اگر شما بخواید در این چارچوب، در این دنیا و فیمس باشین، سلبریتی باشین، باید برده این نظم باشین. اگر برده نباشین، نه به شما اجازه میدن به حال شهرت پیدا کنید، نه میتونین معروف بشین، نه عملا میتونین یک آدم تاثیرگذار باشین، حذف و سانسور میشین. شما باید چارت ها و الگوریتم های این نظم نوین رو رعایت کنید تا به یک نقطه‌ای برسین که به حال چند نفر شما رو بشناسن و این هم امکان پذیر نیست. یعنی شما در زمان کرونا پیج‌ها رو بستن، در زمان ترور سلیمانی حذف می‌کردن و مطالبی رو که می‌ذاشتن. به هر صورت یه سری چارچوب‌هایی هستش که باید رعایت کنید. برای همین متاسفانه دانش مردم زیاد شده ولی علمشون کاهش پیدا کرده و عملاً همه برده رسانه شدن و نسبت به اون حرف‌هایی که میزنن هیچ علمی ندارن و علمشون مبتنی بر تجربه و تحقیق نیستش و این خیلی بده. به هر صورت اگر دنبال مدرک باشیم، زبان ابوعلی سینا و خیلی دوره‌های قبلی کسی نبود مدرک بده. علم پزشکی بر اساس تجربه و تحقیق پیشرفت کرد و اکثر علوم. ولی متاسفانه طی 2 دهه گذشته به خاطر اینکه صاحبان جهان تصمیم گرفتن نوع دیگه حکومت خودشون رو اداره کنن، خیلی از مبانی واقعیت تغییر پیدا کرد و خیلی از پزشکان، متخصصین، سیاستمداران، فلاسفه‌ای که مخالف این نظم هستن صداشون شنیده نمیشه. یعنی شما صداهایی که الان دارین میشنوید صداهایی هستش که باید شنیده بشه در هر مورد. یعنی شما هر چیزی که وارد مدیا میشه یک الگوریتمی پشتش هست، یک داستانی پشتش هستش و این باعث میشه که خب آدم هایی که در این الگوریتم باشن سلبریتی بشن، معروف بشن. به هر صورت شخصا به این دنیا هیچ وابستگی ندارم. کسایی که لطف میکنن به حال کارها رو، خبرها رو فالو میکنن، به هر صورت تشکر میکنن، دستبوس اونها هستیم. ولی کسایی هم که فحاشی میکنن اصلا مهم نیست، یا حتی اگر لایک کنن یا نکنن اصلا برای شخص من مهم نیست، چون خیلی از کارهای سیاسی رو کمترش کردم، چون خیلی سخته. یعنی شما بخواید با عوام مردم سر کار داشته باشین خیلی سخت و طاقت فرساست و واقعیت اینه که تأثیری هم نداره. یعنی شما باید با یک سری آدمی سر کله بزنین که از ابتدایی ترین بازی‌های نظام سلطه جهانی آگاه نیستن و در بهترین حالت میخوام به شما بگن توهم توته. برای همین تلاش میکنم برنامه‌هامو خیلی کمتر داشت کنم و برای خودم زندگی عکاسی تو طبیعت، گشتن طبیعت و کارهای روزمره خودم و مطالعه کردن برای اینکه بتونم برای اون اندک مخاطبی که دارم بتونم یک سورس قابل اطمینانی باشم و نیازی هم ندارم که به حال کسی تمجید و تعریف کنه یا تخریب کنه که بخواد مثلا کار من رو با وقفه روبرو کنه. دنیای من، هدف من، فلسفه ای از زندگی من جور دیگه ای تعریف شده و نیازمند ارتقای فضای مجازی برای بهبود روح و روانم نیستم. برای همین تلاش میکنم آن چیزی رو که واقعیت هست، آن چیزی رو که در اندازه علمم هست، دانشی رو که تونستم به علم به حال تبدیلش کنم و نمونه های بسیاری هست از صحبت هایی که در گذشته کردیم و امروز به وقوع پیوسته، در مورد اون صحبت کنم. اون هم به خاطر خودخواهی خودمه، چون تلاش میکنم در یک جامعه‌ای زندگی کنم
که مردم اسیر مدیا نباشن، مردم عقلشون به چششون نباشه، واقع گرا باشن و خرد خودشون رو بر احساس خودشون ترجیح بدن. ولی جامعه خردگرا به مراتب زندگی کردن لذت بخشتر از جامعه‌ای هستش که یک مجموعی از عوام هستن که مرید رسانه هستن، مرید پول هستن، مرید شهرت هستن. اینها آدم‌هایی هستن که از نظر من امکان معاشرت کردن باهاشون نیست. امروز خیلی ها هستن که همه چیزشون فضای مجازی، همه چیزشون پوله، هیچ کدوم از واقعیت ها رو نمیدونن. وقتی باشون صحبت میکنیم درکی نمیکنن که بابا 5 سال دیگه، 6 سال دیگه این ثروت، این به هر صورت این شهرت نمیتونه به شما غذای سالم بده. شما وابسته شرکت‌های دارویی میشین به این سرعت وقتی تغذیه نامناسب داره میکنین، وقتی امواج 5G داره زندگی شما رو تاثیر میذاره و خیلی از اتفاقهایی که حالا طی این چند سال صحبت کردیم سلامت شما رو از شما میگیره. شما حالا میلیارد تومان ثروت داشته باش، میلیارد فالوور داشته باش، نهایتا شما برده این سیستم هستی. این رو شما نمیتونی به راحتی به همه آدم ها بگی. در بازی‌های سیاسی ایران هم وقتی ما میگوییم یهودیان افراطی و بهاییان، وقتی میگوییم لیبرال ها و گلوبالیستا، وقتی میگوییم افراطیون، اینا موضوعاتی نیستش که شما یک روزه بتونین درکشون بکنین. اینها رصد در 12 ساله‌ای هستش با بالا پایین کردن، با تجربه و تحقیق و مرور کوچکترین خبرها از داخل ایران که رسیدن به این بحران که با یک خبر متوجه میشین که چه اتفاقی در حال رخ دادن هست. برای همین اگر شما بیسیک رو بدونید، اگر یه مدت تلاش کنید واقعیت ها رو به راحتی درک بکنین، خیلی سیاست قضیه آسونی میشه. ولی خب متاسفانه ابزاری نیستش که بشه این حرف ها رو زد، صحبت کرد و اون امیال انسانی که در این دوره ها به شدت گسترش پیدا کرده. یعنی وقتی من میبینم این انسان ها چجوری تقلا میکنن برای یک فالوور بیشتر، چگونه تقلا میکنن به خاطر خرید خونه، ماشین، لباس و نشون دادن اینها به هم دیگه، واقعا احساس میکنم در این جهانی که همه چیز برای شعاف کردن، برای دیده شدن، برای پولدار شدن هست، شما ارزشی نداره. یعنی این روزگار به شما یک طبیعتی داده، دریایی داده، آسمونی داده. اینها بزرگترین به هر صورت نعمت‌های این روزگار هستن که من و شما داریم. ما چقدر میتونیم مثلا حیات خونمون رو گسترش بدیم که بتونیم مثلا اندازه جنگل بشه، یا استخر خونمون رو مثلا بزرگ کنیم که اندازه دریا بشه. ما نیازمند طبیعت هستیم. یعنی همه بشر وقتی وارد طبیعت میشن، وقتی غذای سالم میخورن، وقتی به همدیگه مهربونی میکنن، احساس شعف میکنن. این یک چیز مشترکی هست. ولی خب میبینیم هر چقدر که رشد علم دانش بیشتر شده، علم بشر به جلو پیش میره، مریضی ها و اختلالات روحی روانی بیشتر و بیشتر میشه و این باعث میشه که به این نکته برسیم که دیگر علم به کمک بشر نمیاد. علم اومده که زیربنای بشر رو بزنه و در یک نظم نوینی که برای ما ترسیم شده اون زندگی کنیم. ببینید دقیقا یک دوره‌ای بودش که گذشتگان ما اومدن زندگی کردن، ما با یک فرهنگ و رسوم بزرگ شدیم، بدیها و خوبیها یک جور دیگه تعریف شده بود، قهرمان‌های سینمای ما جور دیگه‌ای بودن، قهرمان‌هایی بودن که مردانگی، احترام به خانواده، احترام به بزرگتر، احترام به کوچیک‌ترها، به هر صورت یک مردانگی بود. یعنی شما حساب کنیم حتی تو هالیوود فیلم‌های مثل راکی، سریال 24، اصلا شخصیت‌ها و قهرمان سازی به گونه دیگه‌ای بود. برعکس الان که شما می‌بینید قهرمان‌های فیلم یا همجنسگرا هستن، قهرمان‌های فیلم معتادن و یک شخصیت منفی مثلا مثل جوکر میشه قهرمان یک فیلم. یعنی کلا داریم عوض میشیم و امثال من و به حال یک رده سنی میان و حال هستن، یعنی بین 30 تا 40 سال هستن که 50% 45-50% زندگیشون رو گذروندن، دقیقاً تو یک دوگانگی قرار خواهیم گرفت که مثلا بچه‌های 6-7 ساله رو می‌بینیم با پدر بزرگ یا مادر بزرگ 60-70 ساله رو می‌بینیم که دنیای مختلف دارن. دنیا در حال تغییر کردنه و باورها و خوبی بدیاش عوض میشه. چیزهایی که در 12 سال پیش زشت و بد بود امروز شده ابزار معروفیت. برای همین یک مقدار باید
یعنی کار راحتی نیستش که بتونیم درک کنیم چه اتفاقی داره میفته. وقتی مثلا میگم تا 1 ماه دیگه قیمت نان میره بالا، همه میپرسن چرا، چی میشه؟ نمیشه اینا رو در یک کلمه گفت. بازی هاست. ببینید، شما میبینید که 1 ماه پیش گفتیم قیمت نان میره بالا، رفت بالا. امروز در ترکیه انبار غلات رو ترکوندن که برسا در تاثیر میذاره رو بازار گندم و جو. این یک بازیه که نوشته شده و در حال اجرا شدن هست، ولی خب متاسفانه نمیشه به راحتی گفت، چون در داخل ایران تمام صداهایی که میتوانستند تغییر و تحول ایجاد کنن خفه شدن و الان یک دوگانگی اصلاح طلب و اصولگرا، ارزشی و غربگرا، یک بازی‌های احمقانه‌ای به راه میکنن که سر مردم رو گرم کنن. یک نمونهش قضیه حجاب هست. یعنی وقتی مسئله حجاب رو من میبینم این خندم میگیره. یعنی مردم چقدر دغدغه‌شون این بازی حجاب تمام شده است، ولی خب فعلا مردم رو سرگرم کردن و همه در حال این هستن، حالا مخالفاش و موافقاش، همه وسط این بازی قرار گرفتن و از اصل ماجرا به دور هستن که بابا معیشت مردم هر روز داره تنگ و تنگتر میشه. یعنی قبل از قضیه مهسا امینی اعتراضهای بازنشستگان، جنبش‌های کارگری، اصناف داشت گسترش پیدا میکرد. یک مهسا امینی به وجود اومد که اصلا همه چیز رفت کنار. الانم جمهوری اسلامی اگر مثلا سر قضیه حجاب بازار رو گرم نکنه، هزاران داستان دیگه هست. برای همین جمهوری اسلامی میبایست یک تنش فرضی ایجاد کنه که از تنش‌های اصلی به دور بمونه و این تغییر و تحولاتی قرار در جمهوری اسلامی رخ بده فعلا باید مردم سرگرم باشن. وگرنه خب الان شما ببینید قیمت گوشت و مرغ و برنج و شکر و به هر روغن طی 2-3 سال گذشته چه فاجعه‌ای داره به هر سرش اومده. چجوری میتونن سفره مردم رو تحت تاثیر قرار بدن؟ وقتی مثلا شما میوه، غلات، گوشت حیوانی، به هر صورت لبنی تا سفره‌تون حذف بشه، ناخودآگاه سیستم بدنیتون تضعیف پیدا میکنه. با این امواج، با این آلودگی هوا، با این استرس ها، با تغذیه نامناسب، چه بلایی دارن سر ماها میارن. و خب وقتی تو اینا رو تو یک مجموعه کوچک نمیشه به همه اطلاع داد و خیلی سخته. برای همین زیاد نمیشه، یعنی زیاد کاری واقعا بعضی دوستان امیدی میگم نه اصلا امیدی نیست. حتی اگر در جمهوری اسلامی میگم تغییر ماهیت رخ خواهد داد، ولی تغییر ماهیت در بهتر شدن حال من و شما که نیست. یک مقدار بله آزادی هایی که زمان شاه از مردم ایران گرفتن بهشون برخواهند داد، برگردن، مردم هپی میشن. شما ببینید مثلا با اومدن خاتمی یا سال 76 چجوری مردم رای دادن، سال 96 برای روحانی رقصیدن. یعنی عوام مردم رو هیچ وقت شما نمیتونید به عنوان یک المان تاثیرگذار در موردش نتیجه گیری کنید. مردم سیاهی لشکر بازی ها هستن دیگه. یعنی شما هر زمانی که الان بخوان میتونن مردم رو با مدیا بریزن تو خیابون، هر زمانی که بخوان بکشون چپ، بکشون راست. برای همین ما تلاش میکنیم، نهایت تلاشمون اینه که بتونیم تو یک پلتفرم آدم هایی که مثل ما فکر میکنن و دوست دارن زندگی سالمی داشته باشن، فارغ از مسائل مالی و وابستگی به فضای اجتماعی هستن و دوست دارن در یک جامعه سالم زندگی کنن، یواش یواش جمع کنیم که حداقل بتونیم اندک ساعتی رو که در این فضا هستیم گفتمو کنیم. به هر یک سری از دانش انسان ها بر اساس این گفتگوها شکل میگیره، بر اساس تجربه دوستان، مخاطبین، باعث میشه که شما مقداری به علم شما، اون چیزی که در موردش دارین تحقیق میکنین، افزوده بشه. ولی اگر این مسائل بشه در مورد این دایره بزرگ بشه، مجبورین در مورد چی صحبت کنین؟ ظاهر، قیافه، چه میدونم، ماشین، تعداد فالوورها، اتفاقهایی که تو تاکسی در مورد صحبت میکنن. واقعا خیلی سخت میشه در این مورد بخوای تمام نظرها رو جلب کنی. و این یک چیزی بودش که حالا گفتم قبل از اینکه برسیم به موضوع نیجر در موردش صحبت کنیم. ببخشید من اگر در کلام هم قصوری ایجاد میشه و بعضی موقع ها لکنتی دست میده، به خاطر این هستش که من اصولا چیزی جلوم نمیذارم که از روش بخونم و سعی میکنم هر چیزی که در موردش فکر کردم رو به شما به اشتراک بگذارم که داریم با هم کار میکنیم، باشه که درگیر این نباشیم که تقاضا و التماس کنیم کسی لایکمون کنه، کسی فالومون کنه. چون واقعیت اینه که
فضای مجازی باید برده من باشه، فضای مجازی باید برده شما باشه، نه اینکه شما برده فضای مجازی بشین. بدونید با این فضای مجازی خیلی از چیزهایی که در حقیقت ما وجود داشته گرفتن و دارن ریشه به تیشمون میزنن. ولی خب متاسفانه بشر دیگه یه روز هوای دبی میکنه، یه روز هوای ترکیه میکنه، یه روز میگه وای تو امریکا چه خبره، وای تو فرانسه چه خبره، تلاش میکنه ویلا تو شمال بخره، تو کیش بخره، تو بالا شهر تهران، شیراز، اینا همش مادیات و همش رویا پردازی ها و همش اتفاقهایی که نهایتاً تا 3-4 سال 5 سال دیگه همه این بساط جمع میشه. یواش یواش نظم نوین جهانی به سمتی میره که کالاهایی که امروز سلبریتی ها براشون تبلیغ میکنن کمتر میشه و مردم در یک فضای محدود، در یک سیستم جهانی استعمار میشن. و با یک مثال این بحث رو تموم میکنم که برسیم به بحث. قدیم ها آدم هایی که ماشین داشتن، آدم هایی که تو شهر زندگی میکردن، آدم های پولدار و یعنی مثلا متولی بودن. ولی الان برعکس شده، آدم هایی که اسب دارن آدم های پولداری هستن، آدم هایی که ویلای خارج شهر دارن آدم های پولداری هستن، آدم هایی که میتونن غذاهای ارگانیک بخورن آدم های پولدار و ثروتمندی هستن. و عملا بازی ها عوض شده. شما ببینید طی 3-4 دهه بازی ها عوض شده. زمانی آدم ها کوچ میکردن به شهرها برای ثروتمند شدن، الان ثروتمندا دارن کوچ میکنن به روستاها و جاهایی که آب تازه داره، هوای تازه داره و غذای تازه خودشون رو میتونن تهیه کنن، میرن به سمت طبیعت و مردم بیچاره جهان رو هول دادن تو این شهرها به عنوان یک ببخشید حیوان دارن ازش استعمار میکنن. از صبح تا شب وقتی شما ترافیک رو میبینید چگونه شده، مردم رو از شرق به غرب، از شمال به جنوب میکشن برای کار کردن. تا 50-60 سالگی باید کار کنی، بعدش حقوق بخورنمایی رو بهت میدن که میگن برو تفریح کن. زندگی رو از بشر گرفتن و بشر رو مرید خودشون کردن و صاحبان امروز عملا شدن آدم هایی که همه چیز رو کنترل میکنن و بشر رو به واسطه اینترنت و فضای مجازی خط دهی میکنن. پس اینی که شما فکر میکنید در این فضایی که به شما دادن شهرت پیدا کنید، چیز خاصی به دست آوردید، نه. چند صباحی هست شاید وضعیت مالی شما بهتر بشه، 4 نفر ببیننتون یا مثلا میگن وای فلانیه، ولی نهایتا کسی در این کورس سوروایو میشه و میتونه زندگی کنه که بتونه غذای سالم و هوای سالم داشته باشه و بدون کجا زندگی کنه که بتونه از این امکانات استفاده کنه. شما ثروتتون، ماشینتون، موبایلتون، کامپیوترتون، هیچ کدوم رو نمیتونید بخورید. وقتی که غذاهای آزمایشگاهی وارد بازار داره میشه، اون زمان هستش که شما محتاج میشین به دارو و پزشک و خلأ تخصص باعث میشه که هر روز اون کیفیت زندگیتون بیفته پایین. و همین الان هم ببینید در خیلی از اکثر خانواده‌های ایرانی پدرها مادرها دارن دارو مصرف میکنن و کیفیت زندگیشون بهتر نمیشه. بر همین این فرصت استثنایی که دارین تلاش کنید برای کیفیت زندگیتون بجنگید، نه برای کیفیت زندگی شخصی. زندگی شخصی شما نهایتاً تا زمانی که قشنگ و زیباست که تنتون سالمه، ذهنت سالم دارید. با یک جامعه افسرده مریض شما هر چقدر شهرت داشته باشین به دردتون نخواهد خورد. پس این چند صباح رو تلاش کنید برای آگاهی و کم کردن سرعت نفوذ نظام سلطه جهانی در جامعه خودتون.